بنده لیلا هستم و 32 سالمه. من مثل خیلی از دوستان قصد دارم داستانمو براتون تعریف کنم که چه اتفاقهای ترسناکی برای من و خانواده‌ام افتاد. همه چیز از 2 سال پیش شروع شد. از اونجایی که بابام طبق معمول اومد به من و مادرم گفت من این ماه باید برای مأموریت برم به بشایت. من اون موقع مجرد بودم و با اونا زندگی میکردم. مامانم مثل هر دفعه صداش در اومد و گفت ای بابا، تو هم که هر ماه عادت کردی ما رو ول کنی بری مسافرت برای خودت. بابام که همش میگفت چی کار کنم، بالاخره کارم و مجبورم و از این حرفا. دیگه هم بحثی نشد. فرداش طرفای ظهر بود که بابام زنگ زد و به مادرم گفت با اداره صحبت کردم و اجازه دادن تا شما هم با من به سفر بیاین. ما از تعجب داشتیم شاخ در می آوردیم. آخه بابام از این سفرها زیاد رفته بود و تو هیچ کدوم از سفرهایی که رفته بود ما رو نبرده بود. خلاصه مامانم حسابی خوشحال شد. بعد از کلی وقت میخواستیم که 3 نفری بریم سفر، ولی من حس خوبی به این سفر نداشتم. یه حسی ته دلم میگفت انقدر خوشحال نشو، یه خبرایی هست. قبل از رفتن راجع به منطقه بشایت توی گوگل سرچ کردم. خیلی دلم براشون سوخت. چه عکسایی که ندیدم. توی توضیحات نوشته بود مردمش به قدری محرومن که توی ذهن آدم نمی گنجه. حتی اولیه ترین امکاناتشون مثل آب، برق و گاز هم نداشتن. خوراکشون هم درست حسابی نبود. من که حساس و زودرنج بودم همش میگفتم من اگه برم وضع اونا رو ببینم حسابی قصه‌شون رو میخورم و حالم بد میشه. البته پدرم به مادرم گفت حواستون باشه که داریم میریم یه سفر کاری و ساده نیست. شاید مجبور باشیم یه جاهایی رو توی چادر بخوابیم و اینو در نظر داشته باشین که شاید براتون سخت بگذره. مامانم انقدر شوق رفتن داشت که گفت اصلا اشکال نداره عزیزم. شما هم اگه تجربه یا داستان ترسناکی دارید میتونید اونو به آیدی تلگرام که روی صفحه نوشته شده ارسال کنید. منتظر داستانهای ترسناک شما هستیم. کوله هامونو بستیم و راهی شدیم. خیلی مسافت دوری بود. هنوزم هیچی نشده بود. با خودم میگفتم آخه چقدر این سفر سخته. هنوز خبر نداشتم چیا در انتظارمونه. پدرم گفت من قبلا به بشاگرد رفتم، بذار برسیم گریت میگیره. از این حرفش ته دلم حسابی خالی شد. وقتی وارد منطقه بشاگرد شدیم دیدم بله اوضاع بد جوری خرابه. خونه هاشون واقعا درب و داغون بودن و بعضیاشون حتی چادرنشین بودن. وقتی که با ماشین داشتیم از اونجا رد می شدیم با حسرت و تعجب عجیبی نگاه می کردن که انگار رئیس جمهور برای بازدید اومده. خدا رو شکر از طرف اداره یک کلاس از مدرسه قدیمی رو به ما برای اقامت دادن، وگرنه ما هم باید توی چادر میخوابیدیم. پدرم ماشینش رو پارک کرد داخل مدرسه و رفتیم داخل یکی از کلاس ها. دیر وقت بود و ما باید میخوابیدیم. مادرم همش زیر لب میگفت اینم از سفر ما، مردم سفر میرن اینم شد قسمت ما. ولی من همش ته دلم میگفتم خدای شکرت ما میتونستیم مثل مردمی باشیم که توی چادر میخوابن. همینجوری که فکر میکردم به خواب رفتم. فردا ظهر پدرم اومد و من و مادرم رو به زور بیدار کرد. گفت پاشید بریم، باید کمک‌ها رو بینشون تقسیم کنیم. بسته بندی هایی که توی کوله گذاشته بودیم و بین اونا تقسیم کردیم که اون بسته بندی ها رو اداره پدرم تامین کرده. بعدش هم راه افتادیم. باید از جاهایی که کوه مانند بود میگذشتیم. هرچی هم جلو میرفتیم جمعیت کم میشد و مردم کمتری رو میدیدم. همینجوری که داشتیم میرفتیم بابام یهو ترمز زد و گفت اون چیه روی کوه؟ ما هم توجهمون جلب شد و نگاه کرد. یه پارچه دیده میشد که توی باد تکون میخورد. شیشمو دادم پایین که درست نگاه کنم. شنیدم که صدای گریه میاد. به پدرم گفتم بابا نگاه کن، صدای گریه یه بچه. خودم همین الان صداشو شنیدم. مامانم گفت خب حالا چرا شما اینجوری میکنی؟ حتما ننه باباش رفتن بالای کوه، اینم گذاشتن اینجا تا بیانو ببرنش دیگه. ما هم سر تکون دادیم و دیگه پیگیر نشدیم. بالاخره بچه مردم بود و ما نمیتونستیم بریم برش داریم که دوباره بابام راه افتاد به سمت مقصدمون. همش داشتم با خودم فکر میکردم که نکنه حیوانی بیاد سراغ این بچه. توی دلم کلی بد و بیرا به مادرش میگفتم که چقدر خون سرده که این بچه کوچیکو ول کرده و رفته. رفتیم سمت قسمتی که باید میرفتیم.
بابام کمک ها رو بین مردم محروم پخش کرد. اصلا یه وضعی بود انگار هر منطقه‌ای که میرفتیم مردمش محرومیت بیشتری داشتن. همین موضوع خیلی حالمو بد میکرد. وقتی پدرم کمک ها رو پخش کرد اومد و یه سری گزارش نوشت. راه افتادیم به سمت جاده. از همون مسیری که داشتیم برمیگشتیم مادرم به پدرم گفت از همون مسیری که اومدیم برگردیم ببینم اون بچه هنوز اونجاست یا نه. داشتم با خودم میگفتم هر چقدر که مادر و پدر بی‌مسئولیتی باشن تا الان این بچه رو برداشتن و رفتن. چون هوا داشت کم کم تاریک میشد و واقعا صلاح نیست که این بچه با وجود سرما و تاریکی توی کوهستان بمونه. سرم توی گوشیم بود که یهو مامانم گفت خاک تو سرم، اون بچه هنوز اینجاست. وقتی که اینو گفت پدرم سری رفت بچه رو برداشت و برگشت توی ماشین. هوا خیلی سرد بود. مامانم به پدرم گفت حداقل یه نوشته چیزی میذاشتی که پدر و مادرش وقتی اومدن بدونن که بچه‌شون رو برداشتیم و بهمون زنگ بزنن. بابام از توی جیبش کاغذی در آورد و تونتون یه چیزایی نوشت و رفت از همون جایی که بچه رو برداشته بود کاغذ رو گذاشت و یه سنگم گذاشت روش تا باد اونو نبره. نشستیم تو ماشین و راه افتادیم. دلا شدم تا بچه رو ببینم که دیدم رنگ و روش خیلی سیاه بود و یه لباس سفیدم تنش بود. انگاری که گرسنه و ضعیف شده بود. گریه کردنش هم حالت ناله داشت. انگاری که 5-6 روز هیچی نخورده. بابام سری گازو گرفت و خودمون رو رسوندیم به آبادی. بابام گشت و گشت تا بالاخره تونستیم یه شیر خشک پیدا کنیم تا بدیم بهش بخوره. ولی انگاری پدر و مادرش از قصد گذاشتنش سر راه. شیر خشک و به زور با کاسه و قاشقی که از وسایل سفرمون مونده بود بهش دادیم و خورد. اونجا هم که بهزیستی نداشت. اگه بهزیستی تأسیس میشد باید همه مردم رو تحت پوشش قرار میداد و فقط چند تا سازمان بودن که اونا فعالیتی نداشتن و انگار این منطقه کلاً فراموش شده بود. پدر و مادرم همش میگفتن این بچه باید با ما باشه تا زمانی که بریم بندرعباس و بدیمش به بهزیستی. ولی من یه جورایی مخالف بودم. همش احساس میکردم که این بچه متعلق به همینجاست و نباید از اونجا خارجش کنیم. ولی خب بالاخره اونا کار خودشونو کردن. من همش فکر میکردم حالا که این بچه رو با خودمون آوردیم یه دردسر خیلی بزرگ واسه خودمون خریدیم. بدبختی این بود که دیگه شیر خشک نمیخورد و میلی بهش نداشت. انگاری که غذاش چیز دیگه ای بود. وقتی هم که گشنش بود همش جیغ میزد و گریه میکرد. خلاصه سعی میکنم جایی که اتفاق خاصی نیفتاده رو زود رد شم و که به اصل ماجرا برسیم و شما هم حوصلتون سر نره. پدر و مادرم به غلط کردن افتاده بودن. با 1000 بدبختی خودمون رو رسوندیم به بهزیستی بندرعباس. وقتی رسیدیم اتفاق عجیبی افتاد که هیچ کدوممون فکرشو نمی کردیم. مسئول بهزیستی گفت انقدر از بشایرگرد و مناطق محروم و دور افتاده اطراف بچه آوردن که ما امکانات کم آوردیم و نمیتونیم بچه دیگه رو پذیرش کنیم. همچین چیزی اصلا سابقه نداشت. مگه میشد بهزیستی بچه ها رو پس بزنه؟ پدرم گفت خب ما این بچه رو چیکار کنیم؟ چون شما جا ندارین بذاریمش تو کوه و بیابون؟ مسئول بهزیستی گفتش که شما خودتون دارین به تهران میری، یه نامه بهت میدم این بچه رو ببر به بهزیستی تهران بده. اونجا هم امکانات زیادی داره و مراکز بیشتری هم هست. چاره ای نبود. مجبور بودیم که حرفشون رو گوش کنیم. از همون اول راه انقدر گریه کرد که دیگه همه رو کلافه کرد. بغل مامانم بود که گفت بگیر بغل خودت باشه، بابات حواسش پرت میشه. نمیدونم چرا از وجودش میترسیدم. مامانم آبجوش و قند درست کرده بود، داد عقب که من بهش بدم. اون بچه هم یکم ازش خورد. اون بچه بعد از 5 دقیقه خرابکاری کرد. مامانم گفت بزنین بغل تا جای بچه رو عوض کنم. وقتی که بابام ترمز گرفت چشمم افتاد به صورت این بچه. دیدم چشماش قرمزه. اصلا تا حالا تو عمرم ندیده بودم. واقعا قرمز بود. از ترسم داد زدم گفتم چشمش بابا. سری ترمز گرفت و مامانم به سرعت بچه رو گرفت. جفتشون گفتن چی میگی؟ این که چشمش قرمز نیست. چرا بی خودی حرف میزنی؟ منم هنوز اون صحنه جلوی چشمام بود. در این حال نمیتونستم پای حرفی که زدم بمونم و بهشون ثابت کنم که واقعا چشمش قرمز بوده. دوباره نگاه کردم و دیدم مشکیه. حرفی نزدم و ساکت موندم. مامانم بچه رو از دستم گرفت و برد بیرون هوایی بهش بخوره. وقتی که بچه رو از ماشین خارج کرد انگاری ماشین سبک شد. اصلا یه نفس راحت کشیدم. ولی همش خودم رو سرزنش میکردم که آخه چرا اینقدر نسبت به این بچه طفل معصوم گارد میگیرم. ولی واقعا دست خودم نبود.
نمیتونستم وجودش رو تحمل کنم. وقتی برگشتن و کارشون تموم شد، مامانم بچه رو گرفت سمتم که بغلش کنم. با ورودشون دوباره حالم گرفته شد. گفتم من نمیتونم بغلم نگهش دارم. مامانم بهم گفت تو چقدر بی‌مسئولیتی. بعدش هم رفت صندلی جلو نشست. یهو دیدم مامانم جیغ کشید. من و بابام از جامون پریدیم. نگاه کردیم دیدیم از مچ دست مامانم بد جوری داره خون میاد. بابام زد بغل و کنجکاو بودیم ببینیم چی شده. ازش پرسیدیم که دستت به کجا خورد؟ به بچه اشاره کرد و گفت این گاز گرفت. بابام گفت حرف بی خود نزن. این بچه اصلا دندون نداره که بخواد گاز بگیره. دهنشو باز کردم و حسابی بررسی کردم. هیچ دندونی نداشت، ولی اونجا شک کردم که این بچه یه ریگی تو کفشش که داره انقدر ما رو اذیت میکنه. ماجراهای این بچه لحظه به لحظه عجیبتر میشد. وقتی رسیدیم آخر شب بود و قاعدتا خودمونم خسته بودیم. واسه همین بابام پیشنهاد داد فردا ظهر ببریمش به بهزیستی و کاراشو انجام بدیم. ولی من اصلا دلم نمیخواست پای این بچه به خونمون باز بشه. به بابام گفتم اگه شما اینو بیارید خونه من میرم خونه مامان جون. مامانم گفت بی خود، اون بیچاره با قرص و دارو میخوابه، نمیخواد که تو بری از خواب بیخوابش کنی. هیچ چاره‌ای جز تحمل نداشتم. گریه میکرد و جیغ میزد. مامانم بردش توی اتاق خواب خودشون کنار تخت یه دونه پتو پهن کرد و براش جا درست کرد که بخوابونش. منم به قدری خوابم میومد که دیگه توان نداشتم که راه برم. وسایلمو جمع جور کردم و رفتم تو اتاقم، لباسمو عوض کردم. رفتم توی تختم و خوابیدم. یهو ضربان قلبم به قدری شدید شد که با خودم میگفتم الانه که سکته کنم. هوای اتاقم خیلی سرد و سنگین بود. چشمام خسته بود و خوابم نمیبرد. پر بودم از ترس و وحشت، به قدری که نمیتونستم سرمو از پتو بیارم بیرون. همون جوری که دراز کشیده بودم دستمو از پتو آوردم بیرون تا گوشیمو بردارم. یهو احساس کردم دستم به یک دست بچه برخورد کرد. خیلی ترسیده بودم. یهو پتو رو کشیدم کنار. هیچی نبود، ولی مطمئن بودم که دستم با یک چیزی برخورد کرده. پا شدم از اتاق رفتم بیرون. نمیخواستم با اون وضع توی اتاق تنها باشم. مامانم داشت چای درست میکرد که خستگیش در بره. بابامم رفته بود حموم. به مامانم گفتم مامان، از وقتی که این بچه به ما اضافه شده من یه حالیم، همش داره اتفاقای ترسناک و بدی برامون میفته. گفت خجالت بکش، همسن سالای تو الان دارن بچهای خودشونو بزرگ میکنن. حالا تو زبونت هم برای من درازه، تعیین تکلیف میکنی که چی کار کنیم و چی کار نکنیم. همش بحث و میبرد سمت ازدواج. هی میزد تو سرم. این همه زخم زبون یه طرف، حس ترس و وحشتی که داشتم یه طرف. تصمیم گرفتم برم توی اتاقم و بخوابم. دراز کشیدم روی تختم. گیج شده بودم. سردرد عجیبی داشتم. هوای اتاقم هم خیلی سرد بود. چشمام رو هم گذاشتم و نمیدونم چی شد که از خستگی زیاد خوابم برد. صبح که بیدار شدم دنبال گوشیم گشتم تا به پدرم زنگ بزنم. هر چقدر گشتم پیداش نکردم. یادم میاد که وقتی وارد خونه شدم گوشیمو اومدم گذاشتم رو میز کنار تختم. حتی وقتی دیشبم دستمو دراز کردم تا گوشیمو بردارم نبود. با گوشی مامانم زنگ زدم به بابام که بره توی ماشین رو نگاه کنه ببینه گوشی من اونجا هست یا نه. بابام بنده خدا هم گفت هیچی اینجا نبود. خلاصه بیخیال شدم. قرار بود ساعت 12 ظهر بیاد دنبال من و مامانم با هم بریم بهزیستی و بچه رو تحویل بدیم، ولی ته دلم میگفتم کار خود همون بچه است. عین اسفند روی آتیش شده بودم. همش راه میرفتم و با خودم میگفتم این گوشی بی صاحب من کجاست. وقتی داشتم دنبال گوشی میگشتم از پنجره دیدم که همسایه بغلیمون اومده دم در و داره با مادرم صحبت میکنه. گوشامو تیز کردم که ببینم چی میگن. مامانم میگفت نه ما اون ساعت بیرون نبودیم. بعد از کلی حرف زدن خداحافظی کرد و رفت. مامانم اومد داخل و ازش پرسیدم همسایه چی میگفت. گفت که همسایه دم نماز صبح ها شده وضو بگیره که صدایی از تو کوچه میشنوه. رفته زیر چشمی نگاه کرده دیده یه زن و مرد پشت در خونه ما ایستادن. میگفت انقدر تاریک بوده که فقط فهمیده یه زن و مردن و هی راه میرفتن و انگاری منتظر کسی بودن. همسایه میخواست مطمئن بشه اونا کیان که منم گفتم نه ما نبودیم. به مامانم گفتم تو رو خدا دیگه بسه، چیزی نگو، ولش کن. من یکی انقدر از این چیزای عجیب و غریب دیدم که دیگه سیر شدم. مامانم سرشو تکون داد و حرفی نزد. انگار خودش تا حدودی ترسیده بود. فوری رفت لباس پوشید و بچه رو بغل کرد و زود رفتن به بهزیستی تحویلش دادن.
حقیقتش رو بخوام بگم، بعد از اینکه بچه رو تحویل دادیم دنبال یک دعانویس خوب افتادیم. اون دعانویس به همون گفت این بچه از زاد و ولد اجنه است و اونم اجنه کافره. وجودش باعث نحسی خونه و خانواده میشه. اگه نحسی گریبانگیرتون بشه کارتون ساخته است. باید هرچه زودتر اون بچه رو ردش کنین بره تا قبل از اینکه ضرر مالی و جانی بخورید. ولی خدا رو شکر ما بچه رو یک روز قبل از اینکه بریم جای دعانویس به بهزیستی تحویل داده بودیم. مادر و پدرم وقتی دست خالی از بهزیستی برگشتن انگار دنیا رو بهم داده بودن. وقتی که خبر تحویل دادن بچه رو ازشون شنیدم به اتاقم رفتم. گوشیمو همونجا روی میز پیدا کردم، در حالی که 100 دفعه اونجا رو گشتم. اون دعانویس به پدر و مادرم کارایی رو گفت که انجام بدن تا اون نحسی از خونه و خانواده ما بره بیرون. مادرم و پدرم اوایل به دستور عملها عمل نکردن و اهمیت ندادن. بعد که خودشون دیدن این نحسی هیچ جوره سایش رو از زندگی ما بر نمیداره، خودشون دست به کار شدن. اینم از داستان نوزاد اجنه.